تصور کنید که یک قسمت بزرگ زمین شکسته شده و زیر دریا برود و یا هم 100 متر بلند سیلاب بزرگ تمام شهر را زیر کند و یا هم یک آتشفشان بزرگ رخ دهد و درجه حرارت را به قدر پایین بیاورد که ما وارد یک عصر جدید یخی شویم، یا هم یک حیولای بزرگ که زیر یخ است زنده شده و از گرمایش او تمام زمین از بین برود. این کدام داستان علمی تخیلی نیست، بلکه این آفتهای طبیعی است که میتونه زندگی انسان در یک چشم زدن از بین ببره. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکن. دوستا، امروز میخوایم درباره 4 آفت طبیعی صحبت کنیم که صلاحیت کامل از بین بردن دنیا را دارد. ساینسدان ها خو میگه که آفت ها 100% رخ میده، اما این برشان معلوم نیست که چی وقت. اولین چیز یخچال طبیعی روز قیامت است. در اصل نامش یخچال طبیعی تویتس است، اما برایش چرا یخچال روز قیامت میگن حال برایتان توضیح میدم. ایره خو همگی ما میدانیم که سطح بحر روز به روز زیاد شده میره و مشکلات جدید برای انسان ها میسازه. مگر در آینده های نزدیک دیگه چه چیزهای منتظر ما است و چقدر این سطح بحر بلند میآید؟ همیش مرتبط به همین یخچال طبیعی روز قیامت است. این یخچال در قسمت غربی انتارکتیکا قرار دارد. در بعض جاها حتی تا 1 کیلومتر عمق دارد، یعنی از بلندی برج خلیفه کرده هم زیاد. در پهلوی این که عمیق است تا 120 کیلومتر درازی هم دارد که طولانی ترین یخچال دنیا است. این یخچال مساحت 192,000 کیلومتر مربع را دارد که 43 دانه شهر کابل و 11 دانه شهر تهران در آنجا جا می شوند. در چند سال اخیر این یخچال نسبت به سایر آنها در انتارکتیکا خیلی به سرعت آب شده میره که به اندازه 4% در سطح بحرها اضافه کرده است. لیکن خطرناکترین چیز موقعیت آن می باشد. یخچال تویتس در یک بخش کوچک از قسمت غرب انتارکتیکا است، اما در اثر آب شدن آن خطر آب شدن تمام قسمت غربی می باشد که در سالهای آینده سطح آب بحر را 3 متر و یا 10 فیت زیاد ساخته می تواند. و این به خاطر این است که یخچال تویتس در مرکز قسمت غربی انتارکتیکا قرار دارد که تمام دار و مدار قسمت غربی انتارکتیکا با آن وابسته است که اگر از آب شدن آن جلوگیری نگردد تمام انتارکتیکای غربی را غرق می سازد که می تواند شهرهای نزدیک به دریا را مورد آسیب شدید قرار دهد که از آن جمله مومبئی، نیویورک، جاکارتا، بنکاک و داکا در صدر لیست قرار می گیرند. در این گراف صفحه یخی قطب جنوب را مشاهده کرده می توانید که بر اثر برفهای متواتر بر سطح آن افزوده شده می رود که باعث بزرگتر شدن آن می شود. هر قدری از بین بزرگ شده برود به همان اندازه یخچالها به طرف بحر انتارکتیکا حرکت می کنند که همین یخچالها که زیر آن آب می باشد را به نام قفسه یخ یاد می کنند. گرمایش جهانی آب و هوا هر دو را گرم می سازد که باعث می شود این یخچالها از هر دو طرف آب شوند، اما به شکل‌های مختلف. در قسمت شرقی انتارکتیکا زمین از سطح بحر بلندتر است که باعث می شود یخها آهسته آهسته آب شوند. اما داستان انتارکتیکای غربی جدا است. در این قسمت سطح زمین به آب خیلی نزدیک است. به این اساس آب به زیر آن رفته و آن را ضعیف می سازد. به همین خاطر این قسمت را قسمت حیاتی برای گرمایش جهانی محسوب می شود. برای دانستن درست به این نقشه نظرسنجی زمین در انتارکتیکا نگاه کنید که در قسمت شرقی سطح آن از آب بلندتر است و به رنگ سرخ و سبز نشان داده شده است و قسمت غربی که از سطح آب پایین است به رنگ آبی نشان داده شده است. خصوصا این قسمت آبی تاریک که کاملا زیر سطح آب است که دقیقاً در همین جا یخچال روز قیامت قرار دارد. فعلا این یخچال در بالای سطح آب قرار دارد، اما آب زیر آن رفته رفته آن را نازک ساخته می رود. همه ساله قسمت های از آن شکسته شده و با دریا یک جا می شود و آب زیاد به زیر آن رخنه می کند. از سال 1992 تا حال آب زیر این یخچال را تا 14 کیلومتر نازک ساخته است. اگر به همین قسم ادامه پیدا کند تمام این یخچال به دریا می افتد. یخچال تویتس که تا حال سطح آب ابحار را 4% زیاد ساخته است، در صورت آب شدن کامل آن این سطح را تا نیم متر زیاد می سازد. این وقت شاید دور نباشد چون محققان یک شکست بزرگ را در یخچال روز قیامت شناسایی کردند که هیچ کس به جز خداوند قادر به جلوگیری از آن نیست. سوال این نیست که یخچال تویتس خواهد شکست یا نه، سوال این است که چه وقت. قسمی که قبلا گفتیم آب شدن این یخچال یک تباهی بزرگ را در دنیا رقم خواهد زد. در این هیچ جای شک نیست که بعد از این که یخچال تویتس آب گردد تمام یخچال ها به شمول صفحه یخی غرب آن نیز آب می شود که سطح بحر را تا 3 متر بلند می سازد.
در صورت وقوع آن شهرهای ساحلی را هر چه زودتر باید خالی کرد. طبق یک سروی شهرهایی را که مستقیم هدف قرار می‌دهد در آن اضافه تر از 1 میلیارد نفر زندگی می‌کنند که باید به مناطق دیگر منتقل شوند که همین باعث تغییر در اقتصاد جهانی و آب و هوای جهان می شود که بعد از آن سونامی های بزرگ، هریکین ها و سیل های زیاد رخ می دهد. قبل از اینکه به تهدید دوم برویم، اگر تازه به کانال ما پیوستید، کانال ما را سابسکرایب کرده و گزینه زنگوله را فشار دهید. حال درباره آتشفشان فوق‌العاده سنگ زرد صحبت می کنیم. این آتشفشان در ایالت وایومینگ ایالات متحده آمریکا در بین پارک ملی سنگ زرد قرار دارد. این یک آتشفشان فعال است که یکی از خطرناکترین آتشفشان‌های فوق‌العاده دنیا است. سنگ زرد تنها یک کوه نیست که منفجر میشه، بلکه این یک آتشفشان فوق‌العاده است که در داخل آن سنگ‌های مگما و یا سنگ‌های گداخته شده خیلی زیاد است که اگر این انفجار کند تنها امریکا را در بر نمیگیرد، بلکه تمام دنیا باید خسارت آن را بپردازد. سنگ زرد در بین یک کالدارای بزرگ قرار دارد که تقریباً 17 کیلومتر طول و 50 کیلومتر عمق دارد. بدین معنی است که این یک موجود بزرگ است که توسط سنگ‌های مگما از آتشفشان‌های قبلی ساخته شده است. طبق باور محققان این ابر آتشفشان هر 600 یا 700 هزار سال یک بار منفجر می شود. بار آخری که این انفجار صورت گرفته بود 640 هزار سال قبل بود که از آن قبلتر 1,300,000 سال قبل و از آن هم قبلتر 2,100,000 سال قبل انفجارهای بزرگ رخ داده بود. طبق آمار گذشته این آتشفشان تخمین زده می شود که در 70,000 سال آینده هر وقت امکان این انفجار وجود دارد. اگر سنگ زرد انفجار کند تخریب آن به یک مملکت محدود نمی شود، بلکه تمام دنیا را تخریب کرده می تواند. سنگ زرد می تواند در محدوده 1000 کیلومتری خود هر چیزی که باشد را در یک لحظه از بین ببرد. بعد از انفجار در هوا خاکستر آتشفشانی به همراه سلفر دی اکساید را پخش می کند که باعث می شود تغییر اقلیم ناگهانی در سراسر دنیا رخ دهد. ابرها به قدر تاریک و زیاد می شوند که تا چندین سال روشنی آفتاب دیده نمی شود. همین باعث می شود دمای زمین پایین بیاید که به نام زمستان آتشفشانی یاد می شود. تغییر فصل ها برهم می خورد، کشت و زراعت نمی شود و اندک مردم که باقی ماندند دچار مریضی های لاعلاج می شوند. زمانی که سلفر دی اکساید در فضا پخش شود، بارش به شکل آب نی بلکه به شکل تیزاب صورت می گیرد. طبق راپورها اگر سنگ زرد امروز انفجار کند تقریبا 70% نفوس دنیا را از بین می برد. آتشفشان کامراویخا در حدود 700 مایل دور از شمال غربی ساحل افریقا جزایر قناری اسپانیا قرار دارد. در اینجا جزیره به نام لاپالما وجود دارد که 4 میلیون سال قبل توسط آتشفشان کامراویخا ساخته شده است. این آتشفشان تا هنوز هم فعال است و یک خطر جدی برای دنیا ثابت شده می تواند. در 70 سال قبل این آتشفشان در این جزیره یک شکستگی آتشفشانی ساخته است که در گوگل ارت نیز مشاهده می شود. این شکستگی 6000 فیت از سطح بحر بلند می باشد. ساینسدان ها می گویند که اگر این آتشفشان رخ دهد از جمله تخریب هایی که می کند یکی آن شامل زیر آب شدن نصف جزیره می باشد. زمین شناسان می گویند زمانی که این شکستگی تکمیل شود در حدود 500 میلیارد تن سنگ با سرعت 250 کیلومتر در ساعت شکسته شده در دریا می افتد. در اثر همین سنگ ها آب دریا تا 1 کیلومتر مسافت بلندتر شده و برخورد می کند. این باعث به وجود آمدن یک سلسله از سونامی ها می شود که هر کنج دنیا را مورد هدف قرار می دهد. متخصصین این را به نام میگا سونامی یاد کردند. این موجها تا 4000 مایل در بحرها حرکت می کنند که اروپا، آمریکا و افریقا را به طور کامل تحت تاثیر قرار می دهد. با بلندی 100 فیت دریاها را چی که تا داخل شهرهای ساحلی به زیر آب می روند. آتشفشان لاپالما مثل بمب ساعتی است که هر لحظه امکان انفجار آن است و تنها جزایر قناری نه بلکه تمام دنیا را تخریب کرده می تواند، چون که شیب این سرسره به سمت غرب است. بنابراین اعتقاد بر این است که ساحل شرقی امریکا که میامی و اورلاندو در آن قرار دارد در آنجا اثر آن خیلی زیاد خواهد بود. اگر شهرها به موقع تخلیه نشوند این میگا سونامی می تواند جان میلیون ها نفر را بگیرد. بالاخره نمبر 4 درباره یخبندان دائمی صحبت می کنیم. 11% از تمام دنیای ما را یخبندان دائمی گرفته است، یعنی آن قسمت زمین که سال 12 ماه درجه حرارت در آن از 0 درجه کم می باشد. یخبندان دائمی زیادتر در مناطق قطبی یافت می شود که نصف کانادا، 2/3 حصه روسیه و فلات تبت شامل می شود. در بین این یخبندان ها تعداد زیاد آن صدها هزار سال به همین قسم بودند
اما دیگر نه. یک لایه فعال بالای یخبندان دائمی قرار می داشته باشد که در زمستانها یخ می زند و در تابستانها آب می شود. در زیر این لایه یخبندان دائمی تمام سال زیر 0 درجه باقی می ماند. به همین خاطر یخبندان دائمی منحیث یک فریزر عمیق عمل می کند. گیاهان، جانوران و میکرو ارگانیسم ها برای میلیون ها سال در این سرمای دائمی محفوظ و منجمد باقی ماندند که فرآیند تجزیه آنها شروع نمی شود. لیکن به خاطر گرمایش جهانی همه ساله سطح فعال یخبندان دائمی عمیق‌تر شده می رود. جانورانی که هزاران سال قبل مردند در همان حالت کشف شدند. وقتی که یخبندان دائمی شروع به آب شدن می کند، مواد عالی موجود در آنها شروع به ذوب شدن می کند و باکتری ها شروع به خوردن آنها می کنند که این باعث آزاد شدن گاز میتان می شود. متخصصین می گویند در دنیا هر قدر آلودگی که است 4 برابر کربن در یخبندان‌های دائمی قید می باشد که با آرامی در فضا پخش می شود. وقتی به این اندازه گازهای گلخانه‌ای در فضا پخش شود 8 درجه سلسیوس درجه حرارت در دنیا بلند می شود. این باعث می شود یخ‌های چندین هزار ساله آب شود و نظم عرضه آب پاک را در دنیا برهم بزند. در دریاها سطح آب 5 متر بلند می شود و آب و هوا برهم می خورد. بالاخره انسان ها مجبور می شوند که در نزدیکی خط استوا ساکن شوند. زیادتر مردم فکر می کنند که آب شدن یخبندان دائمی مشکل آینده خواهد بود، اما در اصل این خطر شروع شده است. هر سال در سراسر دنیا سطح فعال یخبندان های دائمی بزرگ و بزرگتر شده می رود. یک ثبوت زنده آن این دهانه با تاگایکا است که به دلیل ذوب شدن یخبندان ها فرو نشسته است و هر سال بزرگتر شده می رود. اگر آب شدن این یخبندان های دائمی به همین قسم ادامه پیدا کند، چون کنترل آن در دست هیچ کس بجز خداوند نیست، در محدوده زمانی 50 الی 70 سال در حدود 70% این یخبندان ها آب می شوند و اگر سوخت های فسیلی را همین امروز از بین ببریم باز هم نمی تواند جلوی این یخبندان ها را بگیرد. امیدوار هستیم این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد. لطفاً ویدیو را لایک نموده و با دوستان خود شریک سازید. در یک ویدیوی دیگر می‌بینیم.